هنا این روزا حال مامانت چطوره؟ خوبه خدا رو شکر. خیلی بهتر از قبله. تو بیمارستان نور داره درمان میشه نه؟ آره بیمارستان نور میره. بهت گفته بودم. دکترش کیه؟ دکتر بلال. ولی آخه اونجا که دکتری به اسم بلال نداره. درسشو تازه تموم کرده. از امریکا اومده. آها که اینطور خوبه. هنا داشتم فکر میکردم که چرا مامانتو نیاریمش اینجا. چرا؟ برای چی بیارم؟ ببین اون داره تنها زندگی میکنه. اگه حالش بد بشه و به چیزی نیاز داشته باشه حداقل ما اینجا هستیم. تو اینجا خیلی بهتر میتونی مواظبش باشی. فکر خوبیه ممنون، ولی مامانم نمیاد اینجا. چرا نمیاد؟ راستش تو که مامانو میشناسی، میدونی چقدر طرز فکرش قدیمیه. اون خونه دخترش آبم نمیخوره، چه برسه بیاد بمونه. پس من خودم میرم باهاش حرف میزنم. اگه دامادش بگه حتما قبول میکنه نه؟ آره اینطوری بهتره. شاید اون حرف تو رو قبول کنه. تو بگو ببینیم چی میگه. دیگه کم کم بخواب، فردا باید بری سر کار. باشه الان میخوابم. شب بخیر. الو، الو مامان. چی شد این وقتی شب یاد مامانت افتادی؟ یه کاری داشتم، میخواستم بهت بگم. اسیم به شما زنگ میزنه و میگه که بیاین خونه ما با هم زندگی کنیم. شما هم خیلی رک جواب رد بدین. بهش بگین من خونم رو ول نمی‌کنم بیام. ها؟ اسین میخواد بهم بگه بیام خونتون زندگی بکنم؟ اون برای چی میخواد من بیام اونجا زندگی کنم؟ تو چرا نمیخوای من اونجا زندگی کنم؟ معلومه مامان، واسه اینکه داری تنها زندگی میکنی. نگرانه که مبادا اونجا تنهایی مریض بشی. ما هم که تنهایی، میگه بیا اینجا و با هم زندگی کنیم. خدا ازش راضی باشه. خب پس این شد دلیلی برای اسین. تو به من بگو ببینم مشکل تو چیه؟ تو چرا نمیخوای من اونجا زندگی کنم؟ مامان، به نظرت خوبه بیای همه عمرت خونه دخترت زندگی کنی؟ این دلیل که خیلی الکیه. تو دلیل اصلیشو بگو. همونی که الان گفتم. ببین دخترم، من مادرتم. اونقدر تو رو میشناسم که بدونم دلیل مخالفتت چیه، مگه نه؟ راستش اینه که اسین میخواد من تنها نباشم، اما تو نمیخوای من بیام اونجا چون بهت گیر میدم. نصیحتت میکنم، درسته؟ تو از نصیحت کردن بدت میاد. من بهت میگم این خوبه اون بده، تو اینا رو نمیخوای مگه نه؟ دقیقاً واسه همینه بهت گفته باشم به اسیم بگو که نمیتونی بیای. باشه؟ خدافظ. مامان عجیبیه.